سلام بچه ها، من برگشتم با یه ویدیوی دیگه از لباسایی که دو سال 2023 اصلا مد نیستن. امروز میخوام اختصاصا راجع به بولیز، تاپ، تیشرت، شومیز، تونیک، هر چیزی که مربوط به بالاتنه میشه بهتون بگم. چیزایی که دو سال 2023 یعنی تو قسمت بالاتنه دیگه اصلا مد نیستن و به اصطلاح خط شدن بهتون بگم و در کنارش میخوام بهتون یه سری جایگزین بگم که بتونید به جای این لباسایی که از مد افتادن استفاده کنید. خب بچه ها، به خاطر لباسایی که میگم از مد افتاده یا خط شده از من بدتون نیاد. خب من اینجا هم که بهتون ترندای 2023 رو بگم. خب حالا لباسایی که میگم از مد افتادن یه تقریبا دو سال 2023 ترند نیستن. اگه خب داریدشون ازشون استفاده میکنید بپوشین و حالشو ببرید. من فریبا هستم، تو پیج اینستاگرام و کانال یوتیوبم بهتون ایده‌های استایل روزو معرفی میکنم. اگه دوست داشتین کانالمو سابسکرایب کنید که قراره با هم دیگه خوشتیپ‌تر بشیم. بریم که ببینیم چیان. از اولین مدل تیشرتایی که تو 2023 به نظرم اصلا مد نیست، این طرحهای انگیزشی بکنم بهشون میگم، مثلا Be kind, be the sunshine, spread kindness, happiness, good vibes. این good vibes ها که خیلی باحال بودن. من خودم داشتم ازشون. مثلا از لباس زیر گرفته این برچسبش روش بود تا تیشرت و سویشرت و شلوار روی همه جا بودش. خب چند سال پیش خیلی ترند بود، هممون ازش داشتیم. خب الان دیگه مد نیستن، یعنی ترند نیستن و به جاش تیشرت این طرحایی که به نظر من خیلی گزینه بهتری از این طرحهای انگیزشی، طرحهایی که مثلا یه بند موسیقی روشونه یا مثلا حتی اسم یه شهر مثلا نیویورک یا لس آنجلس، یعنی اینا تو 2023 خب خیلی طرحهای ترند تری هن تا اون طرحهای قدیمی. یه مدل دیگه تیشرت هایی که به نظر من تو 2023 اصلا مد نیست، این تیشرت هایی که حالا رنگای جیغی دارن، بعد یه رنگ توش نیست، هزار تا رنگ توشه. خب حالا باز اینا یه ذره قبل‌تر حالا مد بودن ولی الان اصلا مد نیستن. خب حالا فکر کنم شما هم با من نظرتون یکی باشه تو این یکی حداقل. به جاش میتونیم حالا اگه دوست داریم لباس‌ها یا تیشرت‌های رنگی بپوشیم، خب یه ذره تو حالت ملوترش، لایت‌ترش، حالا همونقدر رنگ توشه اما خب ملوتره، خب هم گزینه بهتریه هم اونقدر دیگه بولد و مشخص و عجیب کننده نیستش. یه مدل دیگه لباسایی که بالاتنه که اصلا مد نیستن تونیکان. خب من درک میکنم، خب چرا مردم دوست دارن از اینا بپوشن، خب دوست دارن کاور کنن تا زیر باسنشون رو و حالا لباسشون بلندتر بشه، حالا به هر دلیلی. خب اگه میخواید از تونیکا استفاده کنید یا مثلا لباسایی که بلندن و حالا کوتاه نباشه بپوشید، تونیک های قدیمی خب اصلا گزینه خوب نیستن. چرا؟ چون خب اونا می آمدن توی طرحهای گلگلی، طرحهای سنتی، خب همه این طرحها کلن الان از مد افتادن. چیزی که به نظرم گزینه بهتریه واسه به جای اون تونیک ها، خب تیشرت هایی که اوورسایزن، اولا اینکه حالا تیشرت ها یا بلیز هایی که اوورسایزن خب پس همونقدر کاور داره و توی رنگ و مدل اینا خب تک رنگ باشه خب خیلی خوشگل تره و اونقدرم گلگلی و طرحهای شلوغ توش نباشه خیلی خوشگل تر میشه. خب بچه ها، قبل از اینکه بریم مورد بعدی رو بهتون بگم، وقت بذارید دو ثانیه کانالمو سابسکرایب کنید چون همش الگوریتمه و اگه کانالمو سابسکرایب کنید بچه‌ای که خب محتوای لباس و فشن و این سبکی دوست دارن خیلی راحت تر میتونن کانال منو یا بقیه رو پیدا کنن. اگه سابسکرایب کنید خیلی کمک میکنید. مدل بعدی که از مد افتاده فکر میکنم دسته تونیکا محسوب بشه. کنم اون سبکی که جلوشون کوتاه‌تره به نسبت پشتشون، حالا دقیقا فکر میکنن که دوباره میخوان که خب پشت رو کاور کنن و خب پشتش بلندتره. خب اینا هم کلن از مد افتاده این سبک تونیکا. خب حالا اگه به هر دلیلی میخواییم بلندتر باشه از خب جایگزین اینا باشه و تو سال 2023 خب خیلی جایگزین بهتری داره، میتونیم از این پیراهنای بیسیک استفاده کنیم که حتی بعضیاشون پشتشون یه ذره بلندتر جلوشونه، یا حتی اگه میخوایم حالا یه ذره کژوال و باحال ترش کنیم میتونید در قسمت جلو یه ذره بکنید، خصوصا بذارید داخل شلوار جینتون و از پشت نذارید این کارو، یا حتی اصلا میتونید کلا نکنید داخل شلوارتون و کلا بیرون باشه و بلند باشه. خب خیلی جایگزین بهتریه تا اون یکی مدل ها. مدل بعدی مربوط میشه به یقه ها. خب بچه ها، یقه هایی که تو سال، یعنی یه مدل یقه هایی که تو 2023 اصلا نیستش، یقه اسکیه.
که حالا هم توی بولیز میبینیم شومیز، یا مخصوصا توی لباسای زمستونیمون که زیاد حالا عیق اسکیایی که حالا بعضی وقتا گشادن آویزونترن یا یه وقتی حالا کسمونترن. خب هیچ کدوم این الان سال 2020 مد نیستش و چیزی که جایگزین بهتریه یقه‌ای که خب حالا توی بافتا بلندترن و گردن میگیرن و ایستادن. خب این مدل یقه الان خیلی خوشگل‌تره. فکر میکنم که خودتون هم این الان زیاد دیده باشید که حالا توی برندهای مختلف الان اکثر بافتا یقه‌هاشون این سبکیه به جای حالا یقه اسکی، که حالا یه وقتایی دقیقاً همونقدر یقه بلنده، حالا یه زیپی داره که اون سبکی که زیپ داره اکسسوریامون هم کامل مشخص میشه و این سبک هم خیلی ترند و خوشگله. خب مدل بعدی هم همچنان با سایتمای زمستونیه. خب هر چیزی که در ارتباط با بالاتن هست امروز میخوام بهتون بگم. یه سبک از ژاکتایی که هستن، یعنی ژاکتای مدل آبشاری. خب حالا به نظرم این سبک از ژاکت زش نیستن، اما خب حس میکنم که سنو بیشتر از اون چیزی که هست نشون میده. حالا نظر منه، شما حتما نظرتون رو بگید. و به نظر من ژاکت خب خیلی چیزای کاربردی هست، خیلی من همیشه هم خب خیلی چیزای واجبی هست. چیزی که خب الان خیلی جایگزین بهتری نسبت به این ژاکت های آبشاری مدل اوورسایز هست. مثلا این اوورسایز خب هم خیلی راحتن، هم مثلا میتونیم روی تیشر، روی باف، روی هر چیزی بپوشیم، خیلی هم توشون خوش میگذره. خب مدل اوورسایز الان خب خیلی ترندن. حالا با تو سال 2023 چیزی که من زیاد دیدم، حالا قدشون یه ذره کوتاه‌تر شد، حالا به بلندی ژاکتای یه ذره قبل‌تر نبود. میگم حالا هم باز سبکی که بلنده و سبکی که کوتاه الان 2023 خیلی ترندن، ولی اون سبک آبشاری نه. این یکی مدل خیلی محبوبه، مطمئنم به خاطرش از من متنفر میشید، ولی دوستش داری بپوشش. لباسایی که یقه هاش مثل بند کفش بسته شده، یعنی با بند کفش بسته شده، مثل بند کفشه اما روی یقه است. این سبکی خب یه سبکیه که خیلی دوستش دارم، ولی اصلا مود نیستش. اگه دوست داری که خب لباسای این سبکی بپوشید و ترند باشه، بهتره از همین لباسای یقه هفت استفاده کنید که حالا دقیقاً جوری اکسسوریتون مشخص میشه، یا حتی مدل زیپی که باز میتونید زیپشو باز کنید، باز اکسسوریتون مشخص میشه و هر وقت هم بخواید میتونید ببندید. این سبک خب خیلی جایگزین بهتری نسبت به این مدل بند کفشی. مدل آخری که به نظرم هزار بار گفتم که از مد افتاده، اون سبک از تاب و بافت و شومیزایی که سوراخ داره اینجاهاشون. خب بچه‌ها دوستشون دارید بپوشید، از من متنفر نشید، ولی این سبک از لباسا کلن از مد افتاده که دقیقاً دو تا سوراخ داره اینجاشون. حالا اگه سبکای اینطوری دوست دارید و دارید بپوشید، ولی اگه می‌خواید جایگزین آپدیت تر دو سال 2023 که مثلا دقیقاً همین لوکو بهتون بده، بخوام بهتون بگم لباسایی که یه طرفن، دقیقاً کلن حالا یه دونه از شوناتون بیرونه یه دونه‌اش پوشیده است، خب اینا الان خب خیلی تو سال 2023 ترن و خیلی جایگزین بهتری نسبت به اون لباسایی که کلن شونه هاتون بیرونه. بچه ها اینا ترند ها و استایل های 2023 بودن که بهتون گفتم، که حالا شاید بعضیاتون با نظرهای من موافق باشید، بعضیاتون هم مخالف، ولی حتما به هم نظراتون رو بگید و تو قسمت کامنت به هم بگید که کدوم سبک استایلی که حالا الان مود هست و دوست دارید کدومش رو دوست ندارید. بازم مرسی که ویدیو رو تا آخر نگاه کردید. لایک و کامنت و سابسکرایب با اینا رو همه رو یادتون نره و مراقب خودتون باشید.